که برات تو آوردم در نکنه قربانش. کاشی مادرش زود خوب بشه من برگردم. این بند خدای بچهش راستی بچه شیری هم تو اتاقت حالا. آره من اذیت میشم نزدیک تو بردی من نشدم دیگه دستمان. خب ما در خدمت یا قبول شد باشه. آره. یا شد زنگ بزن یا هم نشد هم ما در خدمت. باش دست شما دارم. سلام بناس ناصر ما شیر خشک برات تو آوردم در نکنه قربانش. کاشی مادرش زود خوب بشه من برگردم. خیلی درد سر دارم. برام تو 2 نفر بیا نیومد؟ والا من یکی رو بهش گفتم میگه من زمین رو میخوام چشاورزم خودش. خودش چشاورزه؟ آره شاید این بخره. انشالله چی میخره تا بیاد ببینیم چی میشه. شما چی کار کردین؟ با بچه ها اینا لباسشون عوض کردیم. دست شما در نکنه. زنم آبزین بیاد یه سر بزنه و مهندس هم قرار بود یه خود پول کمش کنه واسه از این بیمارست. شیشه نگرفتین برای این؟ شاید یه وقت نکردیم الان قرار بود مهندس بیاد اگه اوکی شد با شرط میزنیم شیشه هم برشون. کمک نکرد چیز کنیم والا کسی کمک نکرد نه. انشالله کمک کرد یه بلوک و سیمان بیاریم لراش درست کنیم تا بخواد از بیمارستان. تمام تلاش میکنیم این بیابون فایده نداره. من بازی اینجا مادرشون رو برگردیم. شبات چجوریه جناب سلمان؟ شبات چرا ندارین؟ اذیت نمیشی؟ اذیت میشیم خیلی اذیت میشیم. پسر بیدار میشیم. خدا هزینه هم نیست که از این انرژی خورشیدی ها هست. آره یه چیز اونو بخریم خیلی پولی نیست به خدا وگرنه خدا من خیلی تو فکرش. خب من یه زنگ بزنم ببینم این کجاست. زنگ بزن. جناب زنگ زدم میگه دارم میام. آدرسش هم بهش دادمه ببینیم بیاد چیکار کنه. حالا اگه اومد میریم با شرفی ببینیم. آتون حواست به داداشت باشه. خب آتون باید این چند روزه میرم بیمارستون یه سر میزنم. خب نرفتی اصلا امروز؟ یه وقت نکردیم بینیم فردا وقت میکنیم بریم. سر بهش بزن بنا داره من خدا دست دنک. آتنا پشت راشید میتونی وایسی؟ جناب سلمان خوب راحت شدی باش؟ آره گناه دارم ولی اذیتش نکن. برو بینه این اذیتش نکن. داره چه جین میکنه. بلش اذیتش نکن. نه بلش نگم بلش دیگه خودی خوبه. یا الله سلام جای خوبی؟ ممنون. خوشی؟ خوش اومدی. بیا آتنا پشت راشید وایسا. بیار تو رو اینجوریه که نه مادرش نیسته. نه مادری شما چشاوردی؟ بله توی زمین بری نه من نصف اینا بفروشم. زمین کشاورزیه ولی خانم مریض به شدت بیمارستانه
مبلغ یا برای درمانش به بیمارستون بدن که خوب بشه. نصف بیاشن براش خونه چیزی درست کنیم بتونه بساش رو این از اینجا میتونه چشمشون سنگ رو گذاشته با این درخت یه اندازه؟ آره یه اندازه. یه اندازه خب به کار ما نمیره. ما کل هر جا که حدودشه و اعتراضشه هر جا حد سامون که ما از کلن زده برمیدارم کلشو بخریم؟ آره دیگه ما به درون نمیخوریم. اون زن که تو بیمارستونه مچ مال اون زنه. اون زن قبول نمیکنه، میگه من نصف زمین رو میفروشم برای درمانم. یعنی بعدش اگه اینا بفروشی نمیدونه چیکار کنه. یا فروختش اینه شهر برای جای دیگه براش بخره و ساخت ساز که براش. اینجا هم یه زمین کشاورزیه. نه آبی نه برقی نه چیزی نداره اینجا. نه هیچی نداره. اینجا با یه کشاورزی میره. آره دیگه جوی گندمی. خودی واسه همین شما را پیدا شدن گفتن کشاورزی میتونیم اینجا کشاورزی کنیم. ما کشاورزی میکنیم، ما برای کشاورزی میخیمش، برای گوسفندداری انجام میدیم، برای اینا میخیمش. ولی ما کد محوطه هر جا سامون داره از اونور میداریم. ولی ما اینه که کشاورزی به درمون نمیخوره. کد حد و حدودش این مرزه این درخته اینا. خب بخور به اون درخت. هر جا حد یعنی سامون شما میخواین کل اینا بخرین؟ ما اونجا کلش از ور میداریم. ما یه تیکه جا به درمون نمیخوره. ما کل زمین میخریم که کار کنیم، کشاورزی کنیم، برداشت کنیم ازش. خب اون خانم قبول نمیکنه. خانم نمیخواد باهاش تماس بگیری، باهاش صحبت بکنی. بیمارستونه ما بعضی موقع میریم بیمارستون یا سر میکنیم باهاش صحبت کردن میگه من نصفشو بیشتر نمیتونم بدم. نصفش به درد ما نمیاد چون ما کشاورزی میخوایم انجام بدیم. حالا شما کلی الان اینا چقدر میخرین؟ الان یه مبلغی اگه بتونیم یه مبلغ خوبی بخرین من نصفشو میبرم تو شهر یا خونه براش میگیرم. شما هرچی قیمت بکن تا ما همون که گو من دیگه مهندسی بودم مال ساخت ساز بود. گفت میخرم اما خب شرایط توش امتیاز آب و برق ساز واسه اینا نخریم. نه غیری زمین کشاورزیه. ما کشاورزیه خب به درد ساخت ساز نمیکنیم. خودت میبینید کلا زمین ها ما ساخت ساز نیم، ما کشاورزیه. آره خب شما کشاورزی خیلی خوبه. ما به همین خاطر اومدیم که خب ببین تو ما کشاورزی هستیم میتونیم اینجا را حالا گاوداری بزنیم یا گوسفندداری بزنیم. از آب چیز نداره برای گاوداری یا گوسفندداری. میشه گوسفنددار بیارید باید ماشینی تراکتور یه چیزی آبی برسونه. شما میخواین بخرید کل قیمت چقدره؟ کل قیمت حالا نظر جنابعالی و نظر اون خانمه. هر چی گفتیم بالاخره چیز کم زیادش میگه از اونور میدونیم. من که این منطقات دستم نیست. شما کشاورز نیستین. شما الان چند هکتار زمین دارین؟ ما هکتار خیلی داریم. یعنی ما 10,000 هکتار زمین داریم. 10,000 هکتار زمین داریم. آره. این شما مشخص یک کشاورز واقعی هستید. و زمین‌های بسیار زمین زیادی هم داره. شما هر چقدر هم زمین داشتید واسه نفع خودتونه. زمین هم خیلی زمین خوبیه. زمین خامه. درسته آبی برق گازی نداره. نه رودخونه. آره اینجا هم رودخونه. این زمین کنم اینجا. این حالش این خانم مریض بنده من خودم بخوام بپیشم به شما من دانش بینم تو شریم بالاخره خونه براش میگیرم. شما چقدر میخواهید؟ خب متر چند دقیقه بگوید تو به ما؟ متر چقدر خیلی؟ من کل حدوداشم نشون دادم که زمینی خودش مرزش پیداه. ببین یه مرزشه تا اون قسمت خود مرزش پیداه. خب این خونه اتاقی هم درست کردیم. آره این برای ببینم نگهبانی به درد میخوره. نه من اینو خرابش میکنم. اون زمین برای کشاورزی دیگه یه دست باشه که قشنگ برداشت ازش کنم. ببین ما قبلا اینجا هم خواستیم یه اتاق درست کنم. درست. یه سری شرایط و اختلاف و
تأجیری و اینا پیش اومد دیگه نشد. آره من بنده خدا هزینه ندارم، پولی ندارن، منم به خاطر اینا شغلم از دست دادم. شما یه لطفی کنین یه قیمتی مناسب باشه من بتونم هم پول بیمارستون رو بدم هم یه خونه براش. خب چندیه خیلی چقدر خیلی با مازینه؟ دیروز من یه مهندس آوردم روی این مهندس مال ساخت ساز بود، خرید و فروش بود. دیگه که زمین کشاورزیه 350 تومن. این زمین کشاورزیه. خب زمین که مثلا توی روستا بخیر یا توی شهر بخیر خودش یه قیمتایی تفاوتی داره، ولی یه زمین کشاورزیه قیمت باید هم طرف راضی باشه هم ما باشیم هم یه جوری باشه. اون مشکلی نداره، من تمام امضا و انگشت خانم رو برای شما میارم. قیمت توافقی بود ما از فصلش به توافقی چند میخواد؟ هم ما به کارمون برسیم، هم شما به کارتون به شغلتون برسیم، هم قانون نگاه پیدا کنیم. من میگم که مهندس رو بردم میگه 350. حالا شما هم 50 شنیدید 300 تومن زیاده. زمین کشاورزیه، نه آبی داره نه برقی داره، هیچ نداره. دیگه هر امدادی در بیابونی میشه، مثلا یه زمین شاهد در بیابونیه. باید من خود 10,000 هکتار زمین دارم در بیابونیه. زمین آبی هیچی نداره که ما مثلا خاطر همین شما رو دادن گفتن زمین ها بیابونی ها میخرید. زمین مثلا این دارم بیابونه، نه آبی نه برقی نه امکانات هیچ. ما یه جای کشاورزی ازش برمی‌داریم دوباره سال آینده. ببین الان سال به سال کاشته میشه. این زمین بیابونه خوب اینا هم درخت میکارن. شما هم میتونید فردا درخت بکارین، میتونید بالاخره زمین برای شما خوبه. ببین همسایه هم داره. آقا الان درخت کاشته درست، الان با ماشین داره آب میاره. مثلا من بخوام بکارم باید با ماشین آب بیارم، مثلا باید کارام انجام بدم. اینجوریه هزینه میبره، وقت میبره، هزینه میبره. هست خب این همسایه میگه که من هم قرار اینا درخت بادام بزنم. این الان اینم میخواد اتاق درست کنه. این خانم هم بالاخره قبلا تو روستا بود، یه سری اختلاف پیش اومد، شوهرش طلاقش داد، زن دوم گرفت رفت. این هم کرد تو این بیابون و بنده خدا مریض شد. شما میتونین الان این زمین به نه خودتون الان به هر حال به درد میخوره. شما یه لطفی کنین یه قیمت خوبی بدین زمین رو بخرین، شما از این زندگی. خب ما یه قیمتی هم میخوایم که ما برامون بصرفه، چون اینا سال به سال کاشته میشه، نه آبی دارن نه امکاناتی یا هیچ نداره. چون آب چامتوری باشه آره چیز نداره اینا همش سال به سال کاشته میشه. بارندگی باز بشه، یعنی مثلا بارندگی هم نمیشن با ما ولشیم مثلا اینجوری اینجا برای ما بمونه. یه نمیشه جوی ازش برداشت، جهنمی ازش برداشت کنید. باز زمین اگه بارندگی شد میشه، اگه نشدن هیچ برداشت نداره. حالا زناباری این بند خدای بچهش درستی بچه شیری هم تو اتاقت. حالا آره من اذیت میشم نزدیک تو بردی من اینا دارم همینجوری خودم. بالاخره هم یه ثوابی میکنی که گناه نمیکنی، بالاخره برای محض رضای خدا یه ثوابی میکنی. من دیگه گفتم شما یه لطفی کنین برای رضا خدا اینو بخرین، ما از این زندگی ما اینو میخریم ازش، ولی این یه زمین همون که کشاورزیه، نه زمینی که مثلا چامتور داشته یا آبی داشته باشه. اینا بارندگیه. بارندگی که شما آقای قاسمپور بودین ها؟ بله آقای قاسمپور شما از شما تعریف کردن آدم درستی هستین. ما در خدمت. من یه سر بزنم آقای قاسمپور. یه سر بزن بچه رو بیا من خوابه. مامان نمیخواد چیکار کنه. آره نه دستم خوابیده خوابی حالا تا نمیخوای. من میگم آقای قاسمپور شما درست کن تا ما هم ازت برداریم. مشکلی شما میتونید فردا خوب کسی خمزام نمیشه. نه اینجا هیچ مشکلی نداره. کسی کارش نداره. خودمون خانم خریده بود. آره اون خانم خریده بودم یه سری اختلاف با شوهرش داد دیگه حل فصل شد. درست. مشکلی نداره. شوهرش هم یه آدم حالا به هر حال هر جوری بود. حالا ما از این زمین کشاورزیه، نه زمینی که مثلا ما بگویم. خب این زمین کشاورزی درسته. شما اگه اینا بخرین یک کلبه فراد این نظرتون بالاخره
بالاخره حواست هست میتونی فنس بزنی دورش. زمینش خیلی خوبه. درست زمینش خوبه ولی زمین کشاورزیه دیگه، زمین بیابونیه دیگه، همینه دیگه، بالاخره جای خوب بد داره. اینجا الان اونم زمین خریده، این کلبه هست اونجا. آره این کلبه اون زمین رو خریدن. درست. اینجا هم اینجوریه. حالا خیلی همون هم بیابون. بالاخره کار داریم میخوایم بریم پیش داشت. میگم که شما متن میخواین تا آخرش. حالا اون یه قیمتی داده دست من مهندس. شما هم هر قیمتی دوست داری رو من این قیمت میخوام. حالا تا گفتی 300 تومن 300,000 تومن. خب این هم زمین کشاورزیه، نه آبی نه برقی چیزی، اینجا امکاناتی خم نداره. این تو بیابونیه. خب یه جوری باشه شما هم بالاخره راضی باشه، هم ما هم خانم. من همینطوری کلیدی ازت برمیدارم، یه حرفی میزنه لا میخوای تا من چقدر زمین داری با همین اتاق و من همینجوری اتاق من اینجا تخریب میکنه، این اتاق به درد من نمیخوره. شاید من خودم جور دیگه بخوام درست کنم، یا مثلا اصلا جاشو بکارم برای گندم جو اینا. مالته از این میخوای کار انجام بدی. من همینجوری یه 40 میلیون بهت میدم. 40 میلیون؟ ها من فقط 40 میلیون هزینه بیمارستان بدم. حالا هزینه بیمارستونش اینو بنده خدا آخه دیگه ما من 300 تومن خوب بهت گفتم، اون مهندس 350 راضی شد. حالا 350 تومن شما چند متره؟ چند در چنده؟ این الان 2000 خورده ایه. 2000 خورده حساب کنید چقدر پولش 40 میلیون این زمین کشاورزیه، نه زمینی که مثلا آب داشته باشه یا نه آیه قاسم شما بخوام با این قیمت، شما با این قیمت اصلا فایده نداره. زمین کشاورزیه، زمین خود نبودم آبی داره، چایی داره، چامتون نداره، زمین کشاورزیه. یا بارندگی شد یا برداشت نشد هم هیچ زمینی ما بخوایم مثلا باید این چونه بزنیم زمین حالا بعد ما سنگک داره اما قیمتی که شما میگید فایده نداره. آخه یه زمین بیابونی همینه یه قیمتش. ما الان 10,000 هکتار زمین داریم، ما هر جا بریم یه زمینی ببینیم همش مثلا بارندگی یا چیزی برداشت کنی ازش، قیمت کشاورزی همینه. این زمین 40 میلیون پولی نیست. چیزی از این بیشتر علاقه ما پول بیارزی یا نیارزی ما 40 میلیون یعنی شما چیزی از این برمی‌داریم. شما یعنی کلاً یه 40 میلیون زمین رو میخواد. یعنی با این اتاق و با این یه اتاق اصلا یه اتاق جمع کن. حالا بلوکاش هم میخوای ببری برای همون خانم ببر، نمیبری هم نبر. یه جایی نداره که من بخوام. شما جای بخره برای 40 تومن برای جای هزینه که برات یا اون پول بیمارستان کم نمیشه. یه نمیشه تو شهر خونه براش بخری، حتی توی بوستان نمیشه خونه خرید. اگه اینجوری معامله نمیشه آقای قاسم. ما در خدمتیم، اگر میخوای ما دیگه از این بیشتر نمیتونیم بخریم. نه دست ما در نمیشه. زمین بیابونیه، زمین کشاورزیه. مبلغی که شما گفتین اصلا این مبلغی خوبی نیست برای ما در خدمت هست. نه با این مبلغ آقای قاسم شما لطف کنید یه مبلغ خوبی بدین، شما هم بالاخره کمجاتشون برا. والا چی بگم دای وامی تو چیه؟ من کاپیتان هستم. آقای کاپیتان میتونی صدا بزنید. آقای کاپیتان بله ما دیگه به خاطر اون زن بچه خب 50 تومن دیگه آخرش برمید. اگر پا معامله ای بسم الله یه خدایی بخوای حساب کنی ها، این باید زمین کشاورزیه، باید بارندگی که ما یه چیزی برداشت کنیم. خودت هم میدونی این کل مبلغ دیگه 50 میلیون. دیگه من 50 میلیون اگر میخوای من بهت میدم. این زمین قولومه میکنه ازت میگیرم. میخوای ببری دیگه هزینه اون بندقا تو بیمارستان کنی نه که این جایی براش بخری دیگه خودت میدونی. اون مبلغی که شما اعلام میکنین آیا قاسم این مبلغی جواب ما رو نمیدین مبلغ. آخه دیگه زمین کشاورزی همینه دیگه بیشتر نمیارزه. ما فکرمون از اینا بالاتره. حالا بالاتر بالا هر شکلت بیاری اینجا از این بالاتر دیگه نمیخره، چون ما خودمون 10 هکتار زمین داریم. چون زمین کشاورزیه، زمینی که آبی نداره، برقی نداره، امکاناتی نداره، خودت میدونی. اگه چیزی توش بود آره. شما یعنی کل مبلغ آخری تو همین 50 میلیونه؟
عالی. چیزی بیشتر خودت فشن، چیزی بیشتر نمیارزی. نه اگه اینجوری این مبلغ فاید نداره. یک دو هم اینا سرمان بله میگم میخوام نصفشو بهش بدی. نصفش نمیخوای آقا سنپور؟ فقط نصفش آقا قاسم خوب بده. حالا ما گفتیم یه زازش برداریم میگاری به ملال نمیاد. خب نه نصفش همون 50 تومن بردار مشکل نداره. میخوای؟ الان نصفش بدی باید یه چیز بیشتر بذاری روش چون شما بالاخره باید این زمین تا از لب رودخونه خب میتونی تا آخر حد صابونه باید قشنگ نصف بکنی. خواهر من به کارم میاد یا نمیاد. اگر به کارم اومد خب این هرنه من نمیترم این زمین الان نصف سایه خب این عزیزا به بالا میتونستن بکنن. عزیزا به بالا؟ آره میتونستن. من فردا راه میخوام. خیلی راه کجا به من بدی که مثلا من بیام تو زمین؟ شاید تو فردا اگه دوباره راه خواستی بیای تو زمین دوباره از اون خانم اگه خوب شد از بیمارستان اومد من بهش میگم یه راهی به شما بده. خب اون خانم اجازه نداره راه به من بده. اجازه ندادم یه مبلغی بهش پرداخت میکنی تا راه بده. شما این مبلغ همون 50 میلیون بردار نصفشو بهت میدم. اینجوری فایده نداره. ما به نصف برداریم فردا راه بمون ندی یه برای ما نمیشه. شما بخواید یه زمین کله از شما برداریم و 50 میلیون الان من راشو برات درست میکنم. اینو میخوام شما این نصف نه این کارتون این نصفش 50 میلیون به کار من نمیاد. اگر میخواید کل زمین رو من از برمیدم 50 میلیون. نه هم مال خودم باشه هم بتونم برم بیام. نه با نمیتونم مال مردم رو بیام بفروشم به شما این قیمت رو. فردا خودمون میریم زیر سال حق ناحق کنیم بخوایم حق این خانم رو علیکی بدیم بیه چی دیگه بره با این مبلغ فایده نداره. ما بالاخره دیگه می‌خوایم برش داری خدایی دیگه می‌خوایم برای فرضی خانم و بوبر ایور الان دیگه خود هر کاری می‌خوایم بکنیم دیگه انجام بده. نه دست در نکنید می‌خوای با این قیمت ما دیگه از این قیمت می‌خوایم دیگه این حد سامون همش مشخص باشه که مال خودمون باشه. نه فردا دوباره بیا اصلا شاید خانم راه به ما نده. حالا راش مشکل نداره ولی این قیمت میگه میخوای یا نمیخوای نصفشو؟ نه نصفش این قیمت فایده نداره. این بنده خدا گناه داره. دیگه گناه داره. ما زمین کامل میخوام برمی‌داریم. خب کامل این قیمتی که تو میگی هیچ فایده نداره. این بنده خدا نمیتونه حتی بیمارستون هم هست باید بری. دیگه آیه زمینش آب نداره. درسته خب یه آب داشتن این قیمت کسی نمیداد این زارو. درسته دیگه این زمین کشاورزیه. نمیدونم زمینی که بخوای ازش برداشت کنم بارندگی بشه تو یه جوی گندم یه چیزی برداشت کنی. تا اصلا بارندگی سالش کسی اصرار نداری که بتونه اینو مبلغ بالاتر بشیم. وقتی زمین سند داره که ما بخوایم آره سندش پیش منه. سند پیش این آقای اون خانم ها بیشتر از من میشناسه بیشتر در ارتباط با اون خانم سند داره مشکلی نداره. اما شما با این قیمتی که شما میگی نه اتفاق نمیگی. زمین کشاورزیه. زمینی که مثلا ما بخوایم تو بری 10 نفر دیگه هم بیاری اینجا 100 نفر هم بیاری اینجا از این قیمت بیشتر نمیدن. اون زمین کشاورزی همینه قیمتش همینه. یعنی شما نمیتونید یه هر 100 نفر بیان تو بیاری رو از این قیمت بیشتر دیگه نمیخره. شاید اونجا 5 تومن بالا پایین باشه ولی از این بیشتر دیگه نظری که تو بالا داری نمیخره. مرز هزینه بالاتره و واقعا هزینه نمیکنه. یعنی دیگه نمیتونی معامله کنی درسته؟ نه از این قیمت اگر معامله میکنی کل زمین تا متر میکنی خب قولومش میکنی بلن حد سامونش رو پیدا میشه خیلی از بر میدم خوش بیا برو به سلام. نه با این قیمت فایده نداره. با این قیمت فایده نداره. هم در خدمتم دیگه نمیاد بیا بریم خونه در خدمت باشیم. دست دره. من میخوام برم دنبال گوسفندامون برای بچه‌هامون زن بچه‌مون علاف نشیم اونجا دیگه. ما هم به خاطر زمین اومدیم اینجا از تو برش داریم. بس شما در نکنین همه راز زحمت کشید. خواهش می‌کنم. ما اومدیم شما باید ببخشید. خواهش می‌کنم. دیگه ما که زمین مال من نیست مال این خانم به شدت مریضه. گفتیم یه نصفشو بفروشیم خرج بیمارستان کنیم چون خیلی‌ها دارن به ما گله میکنن که نصف زمین رو بفروشیم خانم رو برگردونیم و برای بچه‌هاش بالا سر بچه‌هاش
یه ما هم هیئتی التماس میکنی از این کسی که نه کمک میکنه نه زمینشو میخرن. ما هم تا جایی که میتونیم توان داریم قدرت داریم میجنگیم برای این خانم. شما هم زحمت کشید دست شما در نکنه. اگه بیا بریم خونه بشینیم در خدمت باشیم. دست در نکنه ممنون. ما خواهم تو خونه زندگیمون رو ما گوسفندامون جلومون حالا بیا هر راضی شد با اون 50 میلیون ما کل زمین از این کنم. منم باید صحبت کرد شب اینا. من یه سم میرم بیمارستون باید صحبت اگه قبول کرد چی اگه نشدم بیمارستون اگه صحبتات رو شما این 50 میلیون بود. ما 50 میلیون برای زمین هزینه میکنم. خب یعنی کل این زمینا کلا میخریدی 50 میلیون. 50 میلیون. حالا من با خانم صحبت میکنم یه سم میرم بیمارستون اگه اوکی شد قبول کرد من میام به شما دوباره تماس میگیرم یا به آقای پراتون میگم با تو تماس میگیره من با تو معامله میکنم. اگه قبول نکردم دیگه دست ما. خب ما در خدمت. اگه قبول شد باشه. اگه شد زنگ بزن. اگه هم نشد هم ما در خدمت. باش دست شما در. بلش اذیتش نبینم. بلش بلندش ببینم. بیا بالا. نه سرما چیکار کنین یه کسی هر چی میادن قیمت نمیخواد یا میگه آب گاز برق امکانات نداره. آب داره نه برق داره نه امکانات داره. چیکارش کنیم؟ گرفتار شدیم با خدا. محمد چیز میکنیم خدا من زنگ بزنم. میگن زنگ بزن به داداشه مهندس ببین نمیخواد بیاد اینجا برای ساخت ساز. حداقل یه خونه از یه جایی بهش بده هم خوبه. در آن یه مقداری هم پول جمع جور کنیم از بیمارستون درش بیاریم. حالا فش دو باش تمام کنیم. آره اذیت کن. سلام مهندس. سلام مهندس. خوبی؟ خوبی خوشی؟ کجایی داداش؟ داراتو تغییر دادی؟ یه زمینی هست با همین کلبش مال همون خانم بود. میتونی بیا نگاش کنی اگه به دردت میخوره یه قیمت خوبی بهش بدی بتون هم یه خونه تو شهر بگیره هم هزینه بیمارستونش اینا بده. خودش قیمتی چیزی روش نگذاشت؟ حالا بعضی اومدن مشتری اومدن قیمت هم بعضی گذاشتن حالا کمی بیش اصلا هم نرفتن. حالا شما میتونین اگه به دردت میخوره حالا بیا اینجا نگاش کن اگه خواستی به دردت خود واقعا باشه. الان من فردا میام یه بازدید میکنم. خب بله اگه واقعا مد نظرم کی بهتر از تو دست در نکنه. حالا اون مبلغی هم که بهت گفتم قرار شد به آبجی بدی اون مبلغ هم کمک کن تا من برم بیمارستون اهدا کنم. باش تش فردا میام اونجا هم پولتو بهت میدم هم زنی رو میبینیمش با هم. مادر چطوره؟ مادر هر روز با من تماس میگیره. من نمیتونم برگردم رو شغلم تا فعلا. مادرم خوبه ولی ناراحت هر روز ناراحته. خب سلام منو بهش برسون بگم واقعا من نمیتونم برگردم رو خدمت. نمیتونم شرایطم سخت شده. حالا این اگه چیز شد این خانم نجات پیدا شد برگشت رو خانواده‌اش این زمین هم کسی با قیمت خوب خرید منم برمیگردم رو خدمتم. اگه نشد خب منم فعلا بلا تشریف میمونم تا وضعیتشون روشن بشه. باش سلامت کردم با هم میریم یه بازدید میکنیم شام پول هم بهش میدیم. دست در نکن. باشه به کارات برس. اگه شما چند وقت این خانم رو میشناختین با این بچه ها؟ حدود 1 سال میشه. فایده نداره ها ما اینجوری بخوایم پیش بریم به جایی به هیچ نتیجه‌ای نمیرسیم واقعا. یار کنیم خودیه به هیچ نتیجه‌ای ما نمیرسیم.
شب شده ما هم باید یواش یواش بریم من اسم میگم جناس هم میگن خورده خرای تو کجا؟ دست شما در نکنه من خورده خواهی زمین میزنم اینجا که امکاناتی نداره یه تماس میگیرم با رستوران اونجا سفارش میدم دست شما در نکنه شما هم بعد موقع هم کمک میکنم قربانش یا آتنا بیا بریم آتنا آتنا داداشی شو جوارشو بیار بزنیمش روش بخوابه خب؟ سعی میزنم رستوران میاره غذا برات